ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی؟ بیا ماه شوق و لذت ایمان. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از ابو قتاده خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند روزه داشتن 3 روز از هر ماه و روزه داشتن ماه رمضان تا رمضان ثواب روزه تمام سال را دارد. روایت مسلم، ابو داوود و نسائی. علما در شرح این حدیث میگویند از هر ماه هجری قمری روزهای 13، 14 و 15 روزه نفلی داشتن و روزه گرفتن ماه رمضان ثواب 1 ساله را دارد. ببینید مهربانی پروردگار را به بندگانش که همگی 1 ماه و از هر ماه 3 روزی روزه میگیریم، ولکن ثواب 1 ساله را خداوند بر ما می نویسد. و این چونین روزه ماه رمضان تا رمضان آینده کفارت گناهان صغیره می شود. برادر و خواهر ایمانیم، از مضمون این حدیث به ما معلوم گشت که پیامبر صلی الله علیه و سلم بغیر از روزه ماه شریف رمضان این چونین ما را دعوت می کنند که روزه نفلی بگیریم. و یکی از فایده های روزه نفلی این است که ما عادت میکنیم به روزه گرفتن و روزه رمضان را با آسانی میداریم. و این را فراموش نکنیم که روزه گرفتن در هر ماه بسیار فایده به جسم ما می آورد. این را طبیبان تصدیق کرده اند. پس با گرفتن روزه ماه شریف رمضان و از هر 1 ماه 3 روز در پی ثواب روزه 1 ساله باشیم. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.